تمام دوستای گلم، امیدوارم که تمامتون خوب و خوش باشین همراه با فامیلای عزیزتان. من فاطمه آریا یکی از شاگردان صنف 8 الف از اکادمی گلدسته هستم و امروز میخوایم براتون ویدیو یا پرزنتیشن خودم که در مورد یکی از چپترهای کتاب ساینس ماست ارائه بدم که حالا من براتون میگم که شامل چی است. پرزنتیشن من شامل ساینس، یعنی که ما در مورد ساینس، فیزیک، کیمیا میخوانیم و در مورد خواص و ارزش‌هایشان، در مورد کتله، وزن، قوه‌ها، ماده و غیره بحث میکنیم، در مورد فازهای ماده و غیره. و من آرزو میکنم که شما از پرزنتیشن من لذت ببرین و خسته کن براتون نباشه. من فاطمه آریا هستم از صنف 8 الف اکادمی گلدسته. عنوان اول ما است Why do we study physics and chemistry؟ چرا ما فیزیک و کیمیا میخوانیم؟ انصر جواب از وی نو قسمی که ما میفهمیم. یکی دوستا فکرتان باشه که من براتون اینی متن کارم میخوانم، اینا رو نمیخوانم، اینا فقط تصاویر است که من براتون انداختیم که اگر شما به خاطر معلومات اضافی تان میخواندین. درست؟ خب میگفتم as we know physics and chemistry are parts of science. قسمی که ما میفهمیم فیزیک و کیمیا بخشی از ساینس هستن یا همون علوم مثبته که بعضی ها میگه علوم مثبته و ریاضی. علوم مثبته به جیولوژی، بیولوژی، ریاضی و ریاضی نه فیزیک و کیمیا تقسیم شده که امی چند مضمون تمام دنیا را میچرخانند. قسمی که من گفتم اینا رو براتون میگم مثالا را که چطور زندگی ما بر روی اینا میچرخه. As we know physics and chemistry are parts of science. قسمی که ما میفهمیم کیمیا و فیزیک بخش های ساینس هستن and we really need them to continue our life. و ما واقعا با اونا ضرورت داریم که زندگی ما را ادامه بدیم. For example به طور مثال when man made wheel for the first time، وقتی که بشر برای اولین دفعه تایر ساختن، or when they made home for the first time or car، یا وقتی که موتر یا خانه ساختن برای اولین دفعه they used physics and chemistry. اونا از فیزیک و کیمیا استفاده کردن. So everything بنان هر چیز in our today's life در زندگی امروزی ما depends on these two subjects. به دو مضمون وابستگی داره. و این دوم یک چپترک گفته چپتر 1 یک مقاله که خورده در مورد خواندن فیزیک و کیمیا چه اهمیتایی در زندگی ما داره. میریم صفحه بعدی. Mass and physical things، کتله و اشیای فیزیکی. Mass and weight دیگه ما میخوانیم در مورد کتله و وزن، در مورد که اینا از هم چی فرق دارن، تعریفایشان چیست و غیره. Mass and weight، the amount of stuff that an object contains is mass of that object. به مقدار ذراتی را که یک شی در بر می داشته باشه او را چی میگن؟ کتلش میگن. یا ذرات در بر، یا ذراتی را که یک ماده تشکیل داده او را چی میگن؟ کتله. تعریف آسانش است که ذراتی را که یک ماده تشکیل دادن او را چی میگن؟ کتله. The force of gravity on an object is called its weight. و میگه اونمو اثر قوه جاذبه بالای یک شی را چی میگن؟ وزنش میگن. یعنی که اثر همون تاثیرات که قوه جاذبه بالای یک شی را وارد میکنه او را چی میگن؟ وزنش میگن. But remember، اما ایگه بسیار مهم است. دوستا ببینین ایگه بسیار مهم است که شما باید همیشه به یاد داشته باشین that weight changes when the position changes. وقتی که ما موقعیت خود تغییر بدیم وزن ما تبدیل میشه. مثلا اگه ما در کابل خود وزن کنیم 40 کیلوگرم، اما اگه در پکتیا بریم، پکتیا چون بالای کوست و اثر قوه جاذبه کم میباشه و شاید 32 یا 36 کیلو باشیم. درست؟ and mass doesn't change، اما کتله تغییر نمیکنه when we change our position. وقتی که ما موقعیت خود تغییر بدیم. اما اگر کتله ما اینجا مثلا باشه 40 کیلوگرم، اگر ما در مهتابم بریم بازم کتله ما 40 کیلوگرم است، مگر وزن تغییر میکنه. درست؟ ما اینجا دوباره یک متن خورده است در مورد وزن و کتله. Here's a picture which tells you about. این یک تصویر است که براتون میگه در مورد It tells us about man. در این میگه به ما در مورد بشر. گفتم که من اینجا چیزی نمیگه مرد یا انسان نمیگه، اینجا بشر میگه. من who invented کار که موتر اختراع کرد and made traveling easy و سفر کردن آسان ساخت. They say اونا میگن it was a dangerous 3-week trip to travel 500 miles between San Diego and San Francisco. به که مردمی که در قدیم بودن در سان دیاگو به که اینا میگفتن که یک سفر 3 هفته‌ای طولانی است که ما 500 مایل باید سفر میکردیم از سان دیاگو تا که میرفتیم به سان فرانسیسکو و خویش و قوم خود میدیدیم. Today you can drive safely. امروز میتونیم که با واسطه از برکت موتر ما به امنیت و آرامش بریم.
سفر خود کنیم به یک روز. Few inventions اینجا قصه کوتاست من براتون میخوانم. Few inventions have changed the world as much as the car. میگه که زیاد از اختراعات دنیا رو تغییر داده مثل که موتر داده. اختراعات بسیار کم دنیا رو بسیار زیاد تغییر داده. مثلا موتر، مثلا برق. Before cars پیش از یا قبل از موترها it was a 3-week dangerous adventure to travel 500 miles between San Diego and San Francisco. میگه یک سفر 500 مایل بود بین سانتیاگو و سان فرانسیسکو که 3 هفته را در بر میگیره، بسیار خطرناک که ما سفر میکردیم پیش از اینکه موتر ساخته شود. Today امروز you might drive the same trip. میگه شما این سفر دوباره سفر میکنید این مدت زمانه یا این مدت را in a day یک روز to visit your relatives که شما خیش و قومتان ملاقات کنید. Let's take a look at the physics and chemistry in an ordinary car. و میگه که حالا بیاین که یک نظر بندازیم به همین اهمیت فیزیک و کیمیا در یک موتر معمولی. این هم بود قصه سان فرانسیسکو و سان دیگو. Meaning forces یعنی قوه ها. Forces causes something to stop, move, change its shape, turn around, change their direction. میگه عملی که باعث استاد شدن یک شی، حرکت کردن یک شی، تغییر شکل یک شی و دور خوردن و تغییر مسیر یک شی شود او را چی میگن؟ قوه. In this lesson در این درس it says امی متن که اینجاست میگه that which car goes faster که کدام موتر تیز میره. when you press the gas pedal میگه وقتی که ما ریز فشار بدیم که ما به زبان خود ریز میگیم، وقتی که میگه ما ریز فشار بدیم کدام موتر تیزتر میره؟ در سپورت کار، موتر سپورتی or the track یا لاری یا موترهای کلان. everyone know هر کس میفهمه it's the sport car که موتر سپورتی است. now حالا it says میگه again دوباره about forces and physics در مورد قوه ها و فیزیک. یعنی تا همینجا ما فهمیدیم که قوه ها دمی 4 صفحه به ما بسیار زیاد تشریح داد که فیزیک و کیمیا چقدر در زندگی ما رول مهم بازی کردن، مخصوصا ساینس. matter and its phases ماده و فازهایش. matter ماده everything that have mass, volume and take a place in the space or air. میگه که هر چیزی که کتله داشته باشه، حجم داشته باشه و در یک فضا جایی را اشغال کنه and we can sense it و ما او را حس بتانیم is called matter. چی میگنش؟ ماده. یعنی هر چیزی که کتله داشت، حجم داشت و در فضا یک جای اشغال کرد او را چی بگیم؟ ماده. It has 3 phases. 3 فاز داره. solid, liquid, gas. solid جامدات، liquid مایات، gas گازات. solid جامدات that has a particular volume and shape. حجم و شکل معین داره. مثلا اگه من تخت چوبه در روی کرد بانم اونم قدر حجم فضا و کتله را و اگر من برم امیر در روی سرک برم باز هم چیز شکلش معین است و حجمش هم معین است. liquid it has a particular volume but doesn't have a particular shape. حجم معین داره اما شکل معین نداره. مثلا من یک مقدار آب در جک میندازم، همون مقدار آبی را که در جک انداختیم من در گیلاس میندازم. اینا رو میبینیم که در جک شکل جک گرفته و در گیلاس شکل گیلاس، در حالی که هر دو یک مقدار است. شکل نامعین است اما حجم معین. gas it doesn't have particular shape or volume. مثلا اگر ما یک اتاق مستطیلی دراز داشته باشیم در یک گاز یا هوا باشه، این شکل همین اتاق میگیره و همین قدر که همین اتاق حجم میخواه همین قدر هوا پر میکنه. اما اگر باز ما همین هوا را در یک اتاق مربعی کوچک ببریم همین قدر شکل همین اتاق میگیره و همین قدر هوایی که میخواه همین قدر میشه. For example car is a matter too. موتر هم یک ماده است. مثلا گفته که some of the many kinds of matter in a car. مثلا گفته که بعضی از اقسام ماده در موتر گلاس، شیشه، استیلش، اویلش، پلاستیکش، گاسولینش و غیره. Are water and gas matter؟ آیا آب و گاز ماده هستند؟ For example به طور مثال if we put a glass of water in a scale and in the another side of the scale an empty glass. میگه اگر ما یک ترازوی دو پله‌ای داشته باشیم در یک طرفش یک گیلاس پر از آب و در یک طرفش یک گیلاس که خالی باشه روانی، شما میگه میبینین که همون طرفی که گیلاس پر از آب است این پایین میره، چون که به ما نشان میده که آب کتله داره چون که پایین رفت، زنگین آمد، در فضا یک جای اشغال کرد یا نه. حجم هم قدر که جای گیلاس گرفت اونم قدر حجمش بود و اما اگر آب در روی دست ما بریزم او را حس میتونیم توسط حس لامسه خود، توسط حس پنجگانی خود. پس آب چیست؟ آب یک ماده است. It will show that the glass full of water is heavier. نشان میده که گیلاسی که پر از آب است سنگین تر است. It means این با این معناست it is a matter که آب ماده است because بخاطر که it has mass کتله داره، it take volume حجم میگیره etc و غیره. Also if we fill a bowl with
air and one without air. اگر ما میگه یک توپ پر از هوا کنیم و یک توپ هوا پر نکنیم، خب in the scale that what در ترازوی دو پله‌ای باریم the ball full of air is heavy، نشان میده که بال توپی که هوا داره او چیه سنگین تر است. پس به می خاطرم چیه گاز چیست ماده است. You can see this first picture, it tells us water and air are matter. میگه شما این تصویر اولی رو ببینید، بر ما میگه که آب و گاز چی هستن؟ ماده هستن. و تصویر دیگه هم که گلاس خالی و پره نشان میده. Changes تغییرات physical changes chemical changes تغییرات فیزیکی تغییرات کیمیایی. اول تغییرات فیزیکی رو میخوانیم. For example به طور مثال when we change water to ice، وقتی که میگم ما آب به یخ تبدیل میکنیم، مثلا ما آب داریم، آب وقتی در کیوبک ها میدازیم، این کیوبک ها رو وقتی در یخچال بانیم آب به یخ تبدیل میشه. اما اصلی خود از دست نداده که آب خاصیت اصلی خود از دست نداده، فقط شکل خود تغییر داده. دیدن اگه ما پس همون یخ در گرمی بانیم پس به آب تبدیل میشه، خاصیت اصلی خود در تغییر نداده. پس تغییرات کیمیایی به کدام تغییرات میگن که شکلش تغییر میکنه، ظاهرش تغییر میکنه اما خاصیت اصلیش تغییر نمیکنه. So those changes that don't change the materiality are called physical change. بیان امو تغییراتی که واقعیت و خاصیت اصلی یک ماده را تغییر نمیده و چی است؟ تغییرات فیزیکی. chemical change تغییرات کیمیایی. For example به مثال when we burn a paper، وقتی که ما یک کاغذ در بدیم we cannot change it back to paper، نمیتونیم او خود کلش زغال میباشه، نمیتونیم پس اون رو به ورق تبدیل کنیم. So those change which change the materiality is called chemical change. بنابراین تغییراتی که واقعیت و خاصیت اصلی یک ماده را تغییر میدن اونا چی هستن؟ تغییرات کیمیایی. سیوتر یکی از موجودات بحری است که در زیر بحر زندگی میکنه که بعضی وقتا میشه بر سگ دریایی بگوییم. سیوتر is a kind of creature، میگه این یک نوع از موجودات دریایی است which spend all of his time in the water، که تمام وقت خود در آب مصرف میکنه. It lives in the kelp forest، در جنگل های کلپ زندگی میکنه. And in the coast of California، و در سواحل کالیفرنیا. They eat fish and some small creatures، اونا موجودات کوچک و ماهی ها را میخورند. Others depend on physics and chemistry exist. میگه که اینمی چی هم که هسته، بعضی از خوای خویشان و خوراک و این چیزایشان تمامشان میگه مربوط چی میشه و مثلا شنایشان طریق غذا خوردنشان، طریق تنفسشان، میگه تمام از اینا مربوط فیزیک و کیمیا میشه. عنوان بعدی ما از sun and its benefits، آفتاب و فوایدش. شما میگه اینجا یک تصویر هست، شما میبینید که آفتاب است که این انرژی تولید کرده، بعد روی چه باران آمده و حیوانات این مصرف کرده، حیوانات گلا رو خورده و یک زنجیر غذایی جور شده. یعنی اگه هیچ آفتاب نمیبود زنجیر غذایی از بین نمیرفت. The living creatures and other things cannot continue their life without sun. موجودات زنده و دیگر چیزها نمیتونن که زندگی خود بدون آفتاب ادامه بدن. If we didn't have sun، اگر ما آفتاب نمی داشتیم، the earth would be a cold, icy place with a temperature of -273 degrees Celsius. میگه زمین یک جای کنده یخ سرد می بود با درجه حرارت -273 درجه سانتیگراد. Here's a food chain that shows the importance of sun. و اینجا یک زنجیر غذایی است که نشان میده مهم بودن آفتابه، که مثلا در رول غذایی چقدر نقش داره، نباتات، در حیوانات، در انسان‌ها، به پوست انسان‌ها، بر گرم بودن، بر زنده ماندن، بر غذا پختن، به همه چیز فایده داره. میریم عنوان بعدی. امیدوارم که درستم خسته کن نباشه پرزنتیشنم و دیگه امیدوارم که خوشتان بیاد. What is energy؟ شما میتونید که از تصاویر رو ببینید و اگر چیزی تانستید به دست بیارید. What is energy؟ انرژی چی است؟ در این تصویر گفته what is energy؟ انرژی چی است؟ Energy is the ability to do a work or heat objects. میگه انرژی چی است؟ قابلیت انجام یک کار یا توانایی انجام یک کار یا حرارت دادن اشیاست. What is energy? If always people says that energy is important، میگه اگر همیشه مردم میگه انرژی مهم است. So what is this energy؟ بدان انرژی چی است که قدر مردم میگن. The ability for work is energy. توانایی انجام کار چی است؟ انرژی. اگر ما انرژی نداشته باشیم ما نمیتونیم یک کار انجام بدیم، درست است؟ یا
The heat for objects is energy. یا مثلا همین حرارتی که بر شما میتیم انرژی است. It has lots of types. انواع مختلف داره. Kinetic, potential, etc. Kinetic, potential و غیره. مثلا اینجا گفته electric energy, mechanical energy, chemical energy, gravitational energy, nuclear energy, magnetic energy و انواع مختلف دیگیش. Life on Mars. زندگی در مریخ. اینجا یک تصویر از گفته Life on Mars and other planets. زندگی در مریخ و دیگر سیاره ها. There is a frozen here in the frozen ice of Antarctica. میگه اینجا یک یخ است، یک بندان است در مو یخی هم در انتارکتیکا. Is there life here on the cold dry surface of Mars? آیا در این سطح خشک که سرد مارس یا مریخ زندگی است؟ Here's a question for everyone that whether there is life in Mars or not. میگه یک سوالی است به همه مردم بسیار زیاد وقت مانده که آیا در مریخ زندگی هست یا نه. Mars get less energy than Earth. میگه مریخ انرژی بسیار کمتر میگیره از زمین. In fact در حقیقت the average temperature in Mars is well below the freezing water. میگه که اینمی درجه حرارت اوسط درجه حرارت مریخ که است چندین درجه زیر یخبندان آب است. Can life exist in Mars? آیا زندگی میتونیم در مریخ؟ Research shows that can. میگه بعد از تحقیقات زیادی نشان داده شده که بله میتونیم. Scientists have found living bacteria in Mars. میگه که دانشمندان موجودات یا امینی باکتریاهای کوچک پیدا کردن در مریخ. Time and length. میگه که طول و زمان. Time plays an essential role in science. میگه زمان یک نقش مهمه در ساینس بازی میکنه. The concept of next and before involve time. میگه که نمی لغات بعد و قبل اینا شامل زمان میشه. Two meanings for time. دو معنا به زمان. What is time? زمان چیست؟ Time has two important meanings. زمان دو معنای مهم داره. One is to identify a particular moment in the past. شناسایی یک لحظه مهم در گذشته. Or to identify a particular moment in the future. یا شناسایی یک لحظه مهم و خاص در آینده. و معنای دومش چی است؟ How much time. چقدر زمان. The second meaning is to describe a quantity of time. و معنای مهم دومش است که تشریح میده یا تعریف میکنه یک مقداری از زمان. Units for time. واحدات زمان. واحدات زمان شامل چی میشه؟ مثلا unit for time is second, minute, hour, day, year, month, etc. میگه که واحداتی که به زمان استفاده میکنیم ثانیه، دقیقه، ساعت، روز، ماه، سال، دهه، قرون، قرن و غیره. 60 seconds equals to 1 minute. 60 ثانیه یک دقیقه میشه. 60 minutes equals to 1 hour. 60 دقیقه یک ساعت میشه. 24 hours equals to 1 day. 24 ساعت یک روز میشه. 7 days equals to 1 week. و 7 روز یک هفته میشه. etc. و غیره. Length and distance. طول و فاصله. اینجا براتون یک وکابلری آورده گفته distance. فاصله. The amount of space between two points. امی مقدار فضا بین دو نقطه را چی میگن؟ فاصله میگن. What is distance؟ فاصله چی است؟ ببخشید اگه کدام غلطی املایی آمده او دیگه در کیبوردم تو میشه. The amount of space between the points. between two points میگن که اینمی مقدار فضا یا فاصله بین دو نقطه را چی میگه؟ فاصله میگه. Distance is the unit of length. و میگه این فاصله خودش چیه؟ واحد طول است. Some of the length units. بعضی از این واحدات طول چی است؟ are inches. واحداتی که ما میتونیم امروز طول اندازه کنیم inches، feet است، متر است، سانتیمتر است و غیره. All of the measurements have units. و تمام اندازه گیری ها مثلا طول سرعت مثلا دیگه چی است؟ شدت نور مثلا کتله تمام از چی داره؟ زمان. تمامش از خود واحدات خاص داره. Inquiry and scientific method. Inquiry چی نمیگه؟ تحقیق و متد ساینسی. When you learn something by asking question is called inquiry. وقتی که میگم ما یک چیز با پرسیدن سوال یاد میگیریم اینو چی میگن؟ inquiry یا تحقیق. مثلا تو یک چیزی رو نمیفهمی وقتی که از یک نفر سوال و تحقیق و پرسش بازجویی میکنی و یک چیزی رو میفهمی کاملا درست اون رو چی میگن؟ inquiry یا تحقیق. Inquiry is like crime investigation. Inquiry چی است؟ مثل تحقیقات جرمی است. But there is a mystery to solve. اما اینجا یک چیز
یک پزل است یا یک معماست به حل کردن. تئوریست چی را میگه؟ description of a crime. تئوری چی را میگه؟ امی description تشریحات یک جرم میگه. و رسیدیم به درس آخری فصل hypothesis. Instead of theory به عوض تئوری scientists دانشمندان use hypothesis. اینا از این کلمه استفاده میکنن to describe که تشریح بدن a possible explanation یک تشریحات ممکن for a scientific mystery به یک معمای ساینسی. و اینجا دوباره یک تشریح مختصر و خاطر hypothesis داده و اینجا طریقه که چی رقم بتانیم در بارش معلومات ask a question, gather research, answer your question, write a hypothesis draft, revise your hypothesis, create a null hypothesis. And thanks from your attention to my long video. I hope all of you enjoyed it and I hope you learned something from my video. Did you get bored? Thanks again. Do you like my video presentation? تشکر از توجهتان به ویدیوی دراز و امیدوار هستم که لذت برده باشین و یک چیز مفید یاد گرفته باشین و امیدوار هستم که براتون کمک کرده باشم که یک چیز خوبی یاد گرفته باشین و خسته نشده باشین. فقط یک چیز همیشه به یاد داشته باشین که همیشه انرژی مثبت بخش کنید، هیچ وقت انرژی منفی بخش نکنید. و دوباره تشکر. ویدیو و پرزنتیشن من خوش داشتین یا نه؟ و دوباره ازتون تشکر میکنم به خاطر توجهتان به ویدیوی دراز و طولانیمه و امیدوارم که خسته کن براتون نبوده باشه.